گردانش، کاسب بالا در کسب و کارش، دهقانی آرد در دهقانیش، طالب علم در این مشکل آقا برکات عطا نمایی. پروردگار در تمام دنیا تیم که آرامی یکدیگر فهمی صلح و امنیت را به خدا خودت برقرار بداری. رئیس سبحانه و تعالی مناسب دید بر عبادت‌های انشاءالله خدا سنتی. الحمدلله با شما عزیزان انشاءالله دیدار یکدیگر دیدن هم صحبت شدن الله مناسب دید. بسیار الحمدلله شکرگزار هستیم که خداوند فرصت انشاءالله بسیار فرصت خوب داد و انشاءالله برای رضای خودش و شفاعت پیغمبر نازنین محمد صلی الله علیه و سلم بهره‌مند شدن. الحمدلله الله مناسب دید از نام همه شما عزیزان من و از نام اهل جمعیت هوشیار زمین و از نام مخلصانه که انشاءالله این در انشاءالله سعید ما یعنی خدا فرد انشاءالله یعنی اعضا هستند از جانب همه شما. البته در مقام مبارکی رسول الله صلی الله علیه و سلم سلام گرمی جوشان شما را رسانیم. الحمدلله چیزی که امانت به شما گذاشته بودین اهل جمعیت و که در کوچه ها راه می‌رفتیم چندین زنها چندین مردهای انشاءالله خداوند یعنی مخلص اسلام و محبتی که به پیغمبر داشت، محبتی که به اسلام به الله قرآن داشت، همش انشاءالله خداوند در حق ما دعا باشین و سلام گرمی جوشان ما را به پیغمبر نازنین محمد صلی الله علیه و سلم رسولیدین. البته این امانت بی خیانت الحمدلله اجرا کردیم. بسیار مسئول و خرسند هستیم که الحمدلله امانت انشاءالله خداوند به جا آوردیم و باز و شما عزیزان دیدار یکدیگر دیدن هم صحبت شدن. الحمدلله الله سبحانه و تعالی مناسب دید. امروز درباره هم بگیم و سوره فاتحه که چندین انشاءالله برادر خداوند انشاءالله التماس کردن یعنی درباره سوره فاتحه فضیلت سوره فاتحه انشاءالله صحبت کنیم. البته انشاءالله خداوند بر شما عزیزان خداوند اگر فرصت بیاد یک ساعت مقدری انشاءالله با شما عزیزان هم صحبت میشیم. البته عزیزان من انشاءالله خدا خواهد همه باید که عملی که بنده انشاءالله سر بکند باید چی داشته باشد؟ حمد و ثنا داشته باشد عزیزان من. البته به هم یگان کار درست نیست. همه علمای تمام دنیا را بینید البته پیش از آغاز کار البته چی میگن؟ حمد و ثنا مر خداوند یا که الحمدلله رب العالمین. البته با هم سرکردنی یعنی سخنهای مبارکه سخنهای مؤمنان این بهترین عمل و خوبترین عمل است که باید ما شما انشاءالله و این یعنی حمد و ثنا انشاءالله همه کارونه آغاز کنیم. البته سوره فاتحه انشاءالله اولین سوره است که در قرآن کریم انشاءالله خدا خواهد یعنی نازل است در مکه مکرمه الحمدلله و در مدینه منوره. دو مراتبه سوره فاتحه انشاءالله خدا خواهد یعنی نازل شده است عزیزان من. یکیش انشاءالله خدا خواهد در مکه مکرمه بود پیغمبر محمد صلی الله علیه و سلم نازل شد. یکی دیگرشون در مدینه منوره وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم یعنی هجرت کردن وقتی که کافران ملعونی یعنی بی تقوا بی دیانت عزیزان من دشمنان اساسی پیغمبر محمد صلی الله علیه و سلم ابو لهب ملعون که امک رسول الله صلی الله علیه و سلم بود. بعد وفات امکش ابو طالب بعد وفات مادر خدیجه رضی الله تعالی عنها یعنی چی شد و پیغمبر صلی الله علیه و سلم باز یعنی عذاب شدت‌تر سخت‌تر شد و الله سبحانه و تعالی فرمان داد پیغمبر صلی الله علیه و سلم که از این مکه به مدینه چیکار کن یعنی هجرت کن سفر کن. گفت الله سبحانه و تعالی ببینید این شدت خداوند یک روزی برای شما خداوند انشاءالله صحبت میکنیم چون که ابو لهب ملعون شتاب تشکیل کرد
مثل امروز خدا خواهد انشاءالله که این سعادت ها هستند، این که کارگران میسای حکومت است، همچنان انشاءالله خانه پیغمبر صلی الله علیه و سلم و تمام لشکران ملعونش ابوالحق احاطه کرده گرفت و همون گفتن دمی صبح پیغمبر محمد صلی الله علیه و سلم به قتل میرسانیم. اون به توفیق و به ایمان به دیانت نمیدوند که محمد صلی الله علیه و سلم دوست دارد. از یاد نبرد و دوستای خدا بازی نکن. گویا که یک عالما هستن انشاءالله خدا خواهد اینا دوستای خدا هستن با این بازی نکن. یک آه میکشه خدا خواهد انشاءالله خانه میسوزن. یک آه میکشه خدا خواهد یک عمر از درد نمیبروی. و دوستای خدا بازی نکن. خیال کرد که ما محمد به قتل میرسانیم و این انشاءالله خدا خواهد دین محمد یا خاموش میکنیم. همچنان انشاءالله مقصد و مرام داشتن. لیکن محمد چی داشت؟ صلی الله علیه و سلم دوست داشت. این دوست محمد صلی الله علیه و سلم کی بود؟ الله سبحانه و تعالی بود. شب مسیحت کردن ابوبکر صدیق بهترین انشاءالله دوست محمد صلی الله علیه و سلم، بهترین که پیغمبر صلی الله علیه و سلم از جانشم، از مالشم، از دنیاشم دوستتر می‌داشت. حتی اینکه نه مالشم نه جانشم نه انشاءالله خدا خواهد چیزش دریغ نمی‌داشت. حتی دخترش عایشه صدیقه بهترین زنی انشاءالله دنیا شد. الحمدلله، یعنی پدرکه کرد پیغمبر صلی الله علیه و سلم به یگان چیز، به یگان عوض. ولی ما شما یک دختر برای دادن میلیون پول می‌پرسید. میلیون انشاءالله خدا خواهد یادگار که گروزید میکنیم. پیغمبر صلی الله علیه و سلم در رسول حضرت ابوبکر صدیق از زبان خودش میگه انا احب ان اکون بنتی فی تحت رسول الله صلی الله علیه و سلم. من دوست می‌دارم، ناز می‌بینم که دخترم در نکاح محمد باشد. 2 ساله بود پدرکش کرد، توفش کرد، مثل یک گل، مثل یک روز شما دوستاتون خدا خواهد اینشون که یک دلار و یک ماشین و یک خانه پدرکه میکنید، همچنان دخترش به پیغمبر صلی الله علیه و سلم پدرکه کرد. و دا این یک جایه بود. اولین شخصی که اسلام قبول کرد، ایمان آورد، این کی بود؟ ابوبکر صدیق بود. به یک مجلسی گفتنش که من دین آوردم، به یگان فکر کردم، به یگان اندیشه لا اله الا الله محمد رسول الله گفتم، اسلام عزیز قبول کرد، بهترین شخص شد. نصیحت کردن یک جایه انشاءالله خدا خواهد و پیغمبر شب بودگی شدن، در جاش حضرت علی خواب کندن و پیغمبر صلی الله علیه و سلم قسمی سحر بود، خیستن الحمدلله و سوره مبارکه یاسین آیتی که از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و جعلنا من بین عینیهم سدا و من خلفهم سدا فاغشیناهم فهم لا یبصرون. همین آیت خوندن، یک کف خاک نم انداختن و همچنان پاشیدن، میگن همه کافرها را خواب چشماش پرده گرفت. پیغمبر صلی الله علیه و سلم با ابوبکر صدیق یک جایه بود. من نکته خدا خواهد امروزه صحبت میگم. وقتی که رسول الله رسیدن الحمدلله، چون که اهل مدینه اکثرش یهودا بود، دشمنای اسلام، عزیزان من تا امروز تا دم قیامت اینا دشمنیش نمیکنن. تا دم قیامت برای محو کردن اسلام عزیز حرکت و تردد میکنن. وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم رفتن، الله سبحانه و تعالی امر کرد که انشاءالله خدا خواهد به طرف بیت المقدس، انشاءالله امروز که در دست کافرها هستند، این مکان خدا خواهد انشاءالله این هم بهترین انشاءالله برای مسلمان و مکان 3 مسجد هجرت رفته می شود. یکیش انشاءالله مدینه، انشاءالله مکه و یکی دیگرش بیت المقدس. امروز خدا خواهد انشاءالله که در دستی چی هستن؟ کافرها هست. انشاءالله روزی می شود که انشاءالله خدا خواهد مسجد آزاد می شود. خدا خواهد در دعا باشین الله سبحانه و تعالی و ما شما را مثل این کعبه و زیارت اونجا الله اله مناسب گرداند. الحمدلله رب العالمین. پیغمبر صلی الله علیه و سلم وقتی که اومدن، الله سبحانه و تعالی امر کرد که بین بیت المقدس نماز گذار. و وقتی که من بیت المقدس نماز می‌گذاشتم، رسول الله صلی الله علیه و سلم
چونکه اهل یعنی یهودا خرسان داشتن که پیامبر محمد طرفی مسجد ما را نماز میخوندن. گاه پیامبر صلی الله علیه و سلم آسمان نگاه میکردن. سوره بقره الله میگه استغفرالله قد نرى الله تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام. گاه پیغمبر آسمان نگاه میکردن آرزو میکردن که الله سبحانه و تعالی همون لحظه که برگشتن آرزو میکردن. خدا میگه گاه میدیدی طرفی آسمان و دیلت آرزو میکرد که طرف انشاءالله خدا خواهد قبله بابات ابراهیم با همراهی اسماعیل علیه السلام بنا کرده گاه آرزو میکردی. و وقتی ساعت که میرسه 16 ماه پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیت المقدس دیده نماز خوندگیان، یعنی یک ماه و یک سال و 4 ماه. همین حالت خدا سبحانه و تعالی در نماز عصر بود، بعضی روایات در نماز یعنی پیشین خونده سا دادن. همین آیت نازل شد که فولی وجهک شطر المسجد الحرام حیث ما کنتم فویلوا وجوهکم شطره. همین آیت نازل شد میگه پیغمبر در درین نماز طرف قبله گشتن، صحابه که همش یک گشتن و انشاءالله بسیار رسول الله صلی الله علیه و سلم خرسان شدن. همین سوره فاتحه دیم مراتبا الحمدلله در همین یعنی خدا خواهد مدینه و مکه الحمدلله نازل شد. خدا خواهد سبحان الله. یعنی یک چند سوره 10 نام که سوره فاتحه ذکر شده، یعنی مفسرها در تفسیراش میگن یکیش انشاءالله فاتحه معناش انشاءالله کشایش، یعنی فاتحه معناش یعنی عربی هم کلمه مفتاح استفاده میبرن، یعنی کلیت مفتاح میگن، یعنی کشاینده بابون دروازه مفتاح، یعنی مفتاح یعنی فاتحه معناش کشایش. برای میگن که میگن خدا خواهد انشاءالله قرآن مجید میگه به همین سوره الله سبحانه و تعالی چکار کرد آغاز کرد. لیکن اولی سوره اقرا بود 5 آیاتش الحمدلله پیامبر صلی الله علیه و سلم و انشاءالله قرآن چی میگن به همین سوره الله سبحانه و تعالی آغاز کرد. یکی دیگری نامش سبعة المثانی است. سبعة المثانی یعنی به خاطر که از 7 آیت عبارت است. الحمدلله خدا خواهد انشاءالله ببینید از 7 آیت عبارت است. یعنی یکی دیگرش اول انشاءالله کتاب مادری یعنی قرآن شد. الحمدلله خدا خواهد انشاءالله، چونکه رسول الله صلی الله علیه و سلم که الحمدلله رب العالمین افضلین آیات های قرآن کریم است. همین آیت درشنش پیغمبر نازل میگه که بهترین افضلترین انشاءالله خدا خواهد یعنی قرآن کریم آیتش الحمدلله رب العالمین خدا خواهد انشاءالله. چنانچه میگه در حدیث امام احمد ابن حنبل اومده ابی ابن کعب در حضور پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه سوره فاتحه را خواندن. ابی ابن کعب میگه در پیشی رسول الله صلی الله علیه و سلم سوره فاتحه را وقتی که تلاوت کردن آن حضرت میگه رسول الله میگه قسم بر ذاتی که جان من در ید و قدرتی است و قسم یاد کردن پیغمبر صلی الله علیه و سلم ابی ابن کعب الله تعالی نه در تورات گفتن، نه در انجیل، نه در زبور، نه در فرقان مثل این سوره یعنی آیت نازل کرده نیست. و قسم پیغمبر صلی الله علیه و سلم این سوره را در شأنش گفتن که نه در توراتم، نه در انجیلم، نه در زبورم، نه در فرقانم از این بهترین سوره آوردگی نیست. الله سبحانه و تعالی ببینید یعنی رسول الله صلی الله علیه و سلم افضلیت این سوره را برای ما شما دلالت میکند. همین آیه سوره را خدا در کدام معنی بخونش انشاءالله اجابت میشود، چون که مادر است. الحمدلله مادر قرآن. چی درد داری، چی غم داری، چی غربت داری، چی بایشده نمیخوری، چی مقصد و چی مرام و آرزو داری، همین سوره را انشاءالله خدا خود به خودت وظیفه کرد. انشاءالله به مقصد میرسی. الحمدلله. همین سوره فاتحه، دو سوره بقره آخرون که برای پیغمبر صلی الله علیه و سلم شب معراج داد الله سبحانه و تعالی. یعنی سوره فاتحه دو آیت سوره آخرین بقره
کدام کسی که خوانده می شود همون روز نه بیماری نه سحر نه جادو نه چشم میگه تاثیرش نمیکنه. بینید انشاءالله خواهد تو همینقدر محبت برای چی ما شما نمیشه چون ما محبت نداریم. نام مخلوقات انشاءالله مسلمانه مثل یهود و نصارا ها این باور نمیکردن با آیاتایی که در تورات و انجیل می اومد باور نکردن گمراه شدن رفتن. من و شما هم امروز خدا خواهد انشاءالله تاکید میکنیم لاک سر باید میبرایم با میگوی میشی داشتن نمیشی داشتن نه با عشق و با محبت خواهد انشاءالله برای عزیزای خدا در دوره‌های پیش هر یک کاری که مرامی که مقصد میکنن اجرا میشد چون که از تحت دل بود و باوری کامل به الله یگانه داشتن و باوری کامل به این سوره‌های مبارک داشتن. از ما شما دمتونی و جرنامین بین ایدیم صدن و امین خلمین صدن پیغمبر خوند و در خاک دم انداخت و انداخت چشمان کافی را پر شد همین هم باور نمیکنی نخواد که میگه رفته بر از بارش میکنی اگر شک بیاری کفره از دانی من تو با قرآن و با آیت و با سخن خدا واضح نکن انشاءالله خدا باید من امام ترمذی خدا خواهد انشاءالله باید کرده او باید نکاب پیغمبر گفتن تمام قرآن گفتن اگر در این سوره معنی داد کنی گفتن شاید گفتن همش برابر شود. از این جهت گفتن این ام کتاب میگوید ای ابی بن کعب گفتن اگر تمام قرآن آیاتش برابر همین کنی خدا خواهد معنی داد برابر میشود. ببینید چنان ان شاء الله خدا خواهد دارد. یک صحابه میگن از یک قوم اومدن ببینید یک نزد قوم اومدن میگن صحابان معامله خوب نکردن بسیار دخلان معامله کردن. در همین وقت میگه سرداری همون قوم یک کژدم است یک انشاءالله گزنده میگه گزید زهرالود شد میگه نیستند سروری پیشتیم که راهبری همون حاکمی همون قوم بعد زهرالود شدنش اومدن مجبور چکار کرد اینا هم مراجعت کرد برای اگر یگان چیزی باشد با من یاردم کنیم. گفتن ما همین یاردم میکنیم که اگر برای ما چیزی یک بینید برای ما چیزی گفتن انشاءالله بعد روایتان 3 گوسفند بیتی گفتن برای روقیه گفتی که روقیه معناش یعنی معالجه کردن بیمار با آیت‌های قرآن. روقیه معناش همین است یعنی معالجه کردن انشاءالله خدا خواهد بیمار با واسطه سوره‌های قرآن که الحم است چی یاسین است چی بقره است چی دخان است چی و همش آیت بالکل شفا است چون خدا نمیگه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و ننزل القرآن ما هو شفاء و رحمت للمؤمنین ما برای مؤمنان قرآن شفا کرده این بعدی نیست برای مؤمنان میگه من شفا کردیم الحمدلله خدا خواهد همین شرط هم یون در گذاشتن میگه او راهبر قوم قبول کرد و سوره فاتحه رو میگه خواندنش که سیاحت شد اون وعدهشون موافق مال گرفتن. پیش رسول الله صلی الله علیه وسلم اومدن این واقعه رو گفتن رسول الله از همون قسمه من نمتید به همین جهت امروز با واسطه قرآن چکا میکنن معالجه میکنن الحمدلله لیکن ای حد و عید نیم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قرآن را خوانید و از موزی او نخورید حدیث است قرآن را خوانید معالجه کنید نه که از بستی بین نخورید بسیاری بود بعضی میشنان بعضی واقعه ها را مردم را بروزید داشتیم یک دمی من 500,000 200,000 من آمدم این حدیث چی میگه جا شدی؟ اگر رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم همون موزی یک قسم خودگو تا که همه را گروزید که خلاف باید انشاءالله چی معنی داری؟ از خدا ترس چی کاری میکنی؟ خالص لله تعالی الله اکبر هر کاری که میکنی مبادا الله شفا نتیجه چی کار میکنی؟ شفا در دست خدا هست دستیتون نیست یاد نکنم 1000 اولیا باشی 3 چیز من تا دمی مردن میگم 3 چیز بجز خدا کسی داده نمیتونه حیات نبرد یک شفا است
چون که درد کی میتیاد؟ آفریدگار میتیاد. برای درد آفریدگار دادن 4 فرشته نزد ما میآیند کسی میکنند. 4 فرشته را الله سبحانه در حدیث صحیح است. 4 فرشته میآید نزد تو. یتش اشتهاش میگیفته است، یتش رنگش میگیفته است، یتش قوتش میگیفته است، یتش گناهش میگیفته. ولی بیماره خدا خواهد اگر خدا خواهد بهترین انگورش بیار، بهترین میوهش بیار، چون که در دری به تلخه. مجبورش میکنی جان اتا جان، جان اپا جان، جان دادا جان، جان بچه جان، همین سیبه که بخور میگه نمیتونم چون که اشتیا نیست و اشتیا خدا میتیاد یا نبرد. وقتی که میگه خدا بنده را اراده شفا کنه همون 4 فرشته با گشته می اومده. یکش خدا خواهد انشاءالله رنگ و روش میداده. همین دخترها از کجا تو را تبابت میکنن، از رنگت میکنن و رنگ که ببینن رنگت خیلی که میگم یک بلا داره، جیگرش کسره یا رودش کسره، یک بلا زندگی یک چیزه هر چهره ببینن، چهره نورانی میشان میگن، قوت پیدا میشود، اشتیاش کیلان نشه خدا یک تابانه چوشه میزنه سرانه اشتیا که چوده چی فرق نداره. و صاحبی فرشته گناه دعا میکرد از پروردگارا بنده دیگه که مدت 1 ماه و 2 ماه و 1 سال و 2 سال زحمت کشید، آیا گناهش در گردنش گذارم؟ خدا میفرست نه، لایق نمیبینم که بنده همینقدر زحمت کشید در عوض این عبادت کرد، در عوض این ذکری من کرد، من گناهشم مغفرت کردم. سبحان الله. بیمارا شما بخناک آدم هستید، بیمار آدم ها بخناک آدم هستن که الله سبحانه و تعالی هر روز و نظر رحمت شما را نگاه میکنن تا که شفا را تبت عطا کنن. ببین تا که تو نصیحت کند و سلامت کنن و میگن وقتی که بیمار شدی تو خود از خدا پر شفا ده از الله سبحانه و تعالی. چنین ببین برای همین زخم خورده زهرآلود سوره فاتحه چی شد؟ شفا شد. الحمدلله. شما را هم کشدر میگذد، مار میگذد، یکان چیز میگذد، سوره فاتحه را خوندگی اما جای زخم دار رسیله کردن انشاءالله خدا خواهد الله سبحانه و تعالی او زحمت نیست و نابود میکند، او بیماری تو انشاءالله خدا خواهد الله سبحانه و تعالی شفا میکند. الحمدلله انشاءالله خدا خواهد شفا میدهد. الحمدلله بهترین خدا خواهد انشاءالله. و به نام خدای مهربان سر میکنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. آغاز هر یک کار باید به نام خدای بی اندازه مهربان بی نهایت انشاءالله با رحم باشد. عزیزان من همیشه خدا خواهد هر یک کاری میکنیم و بسم الله من آیت اولین انشاءالله خدا خواهد بعد بیان بسم الله از فاتحه هست. عزیزان من یکی مثل امام اعظم رحمت الله علیه از فاتحه میگو از میگن سوره چی هست انشاءالله خدا خواهد نعمل گرفتگیشتگی چیزی هست، یعنی برای جدا کردن انشاءالله خدا خواهد سوره ها الله سبحانه و تعالی پیامبر سلام جبرئیل امین انشاءالله و زین القرآن بسم الله الرحمن الرحیم زینت داد میگه قرآن پیامبر سلام و بسم الله الرحمن الرحیم تا اینکه معنی آیات ها جدا شود خدا خواهد انشاءالله. من الحمدلله رب العالمین ما همه میخونیم اینا جمعی میگه هم و ستایش یعنی آن خدای را که تربیت کننده تمام عالم است، تمام عالم تربیت کننده است. بعضی بیان 18,000 عالم میگن، 18,000 عالم میگن چه عالم است؟ آدم یک عالم، نباتات یک عالم، حیوانات یک عالم، سنگ یک عالم، میخواد تشکیل 18,000 عالم تشکیل میکنند. همین 18,000 عالم تربیت کنندش فقط الله است. مربی ما شما، تربیت کننده ما شما را کی پیدا کرد؟ سوالت که تو کی آفریدت؟ میگوی الله. تو را کی ریس داده میگوی الله. که را تی مرتبه داد، کی پول داد، کی مال داد، کی دنیا داد، کی خارت کرد، کی زارت کرد، همش الله. دیدید ما شما را خدا خواهد انشاءالله رزق روزی داده ساده الله سبحانه و تعالی. همه موجودات در دست قدرت خود شاید این دنیا را تمام آسمان امین انشاءالله خدا خواهد آسمان ها را به ستون دارد نگاه میگن.
قسمی این همین آسمانی که خدا خلیش یگان ستون نداره کی نگهش داره؟ این آفتاب و برمدش با دورمدش این سیاره ها این تمام موجودات رعد و برق و شمال و همش در اذن دستی کیست؟ الله هست انشاءالله. این زمین اخلاقت کناب کرد در دستی الله یاد نبرو. خدا کجا را بخواه فرو میبرش، کجا ها بخواه باران میبارونش، کجا ها بخواه انشاءالله اخلاقت برق میبارونش. من نعمت های خدا دو روز است الحمدلله. من مدتی یک هفته شد خدا از این نعمت شما را برخوردار دارد. این برف هم کورپه زمین میفته پیش نموی سفیدا، چون که تمام موجودات دم میگیرد باران میگیرد انشاءالله. ببین کی دادی برف؟ الله داد انشاءالله. من باران نشد قبلا یک ماه پیش تمامی در ازبکستان زمین چی شد؟ شامشو شد که خداوند باران گرفت. همه فرمان جناب مفتی که دی نوریدین حاجی که دی تمام این چی شد؟ همه مسجدها نماز چی خوندن؟ استخاره کردن، بارون طلب کردن. الحمدلله. بینید لیکن الله مهربان بوده، چیکار کرد؟ دعای ما شما را اجابت کرد و از انشاءالله چند روز عذاب رحمتش برخوردار کرد. سبحان الله. بینید همیشه ما محتاج هستیم، همیشه خدا کرد انشاءالله. بینید الرحمن الرحیم، خداوند بخشنده و مهربان است. همین رحیم جان نوم نمیشود کسی که نوم رحیم جانه دیگر کنه. تو قادر نیستی که مردم رحم کنی. تو یک خونه نرم نداری، ولی زن نرم نداری، بچه نه دختر نه عروس نرم نداری، با میگه من رحیم جان هستم. صفتهای خدا را در پیشش هر یک داد عبد بیا، عبدالرحمن، عبدالرحیم. یعنی کی؟ عبدی خدا هستی. تو کنی خدا هستی، تو رحیم نیستی، تو رحمان نیستی. خدا خواهد انشاءالله که مثل خدا تو چیکار کنی؟ خدا خواهد انشاءالله رحم کرده تو. خدا میگه بینید که رحمان صفت چه بینید؟ همین که آفریدگاری هست که مؤمنم کافرم انشاءالله خدا خواهد رحم میکنه. رحمان صفتش اینید. یبدأ میگه یرحم العباد من البدایة الی النهایه. خداوند رحم میکند بنده را از سرچشمه پیدایش ای شکم مادرت در رحم مادرت همون است که خدا اراده تو را خدا خود پیدا کردن میکند، تو را آفریدن میکند. از همونجا سر کرده چیکار میکند؟ انشاءالله خدا خود انشاءالله چیکار میکند؟ تو را رحم میکند تا خدا خود جنت دور بدن. تبین الله سبحانه و تعالی رحمانه. عبدالرحیم، کسی که رحمان هستی، رحیم جان هستی، رحیم هستی، رحمان هستی، در پیش عبدالرحمن عبدالرحیمون الا گناهگار میشه پیش الله حق سبحانه و تعالی. ببینید رحیم صفتش چی؟ رحیم صفت میگه یرحم العباد المؤمنین لیس الکافرین. روز قیامت بعد مردن ما شما هممون میخریم نزد الله سبحانه و تعالی حساب کتاب میتیم انشاءالله. خدا خواهد فقط میگه خداوند بنده های مهربان مؤمن شد رحم میکند، کافران در بد رحم نیست. کسی که کافر است منکر خدا است، منکر پیغمبر است، منکر قرآن است، منکر روز قیامت است، منکر عذاب قبر است، منکر جزا است، منکر جنت است، منکر دوزخ است. تو را پگه رحم نیست. قطعی ملت نیست. ملت در اسلام بازی نمیکنه. تو من توجیکم جنتی مش نگو هیچ وقت نخواهد تا اگر لا اله الا الله نگوی، تا اقام الصلات نکنی، ایتاء زکات نکنی، تا انشاءالله خدا خواهد روزه ماه شریف رمضان نکنی، تا حج البیت الله نکنی، تو مؤمنی کامل نمیشه. تا خدا خواهد با 7 چیز ایمان نمیاری. آمنت بالله و ملائکته و کتبه و رسوله و الیوم الاخر والقدر خیره و شره من الله تعالی والبعث بعد الموت. اگر 7 چیز ایمانی کامل نداشته باشی تو مومنی کامل نمیشه. عزیزان من از خدا بترس انشاءالله. خدا خواهد ببینید خداوند روز قیامت ما شما را رحم میکند. از این قبل خیستی انشاءالله خدا خواهد خدا رحم کردن اثر میکند. در این دنیا هم انشاءالله خدا خواهد تو را رزق داده ساده از همه حالت با خبره. تنیسیت خود این پول مالی دنیا فرزنده کی داده؟
سوال تختنم قدری میگه فرزند از بی فرزند دوست خداوند انشاءالله. کسانی که فرزند ندارن قدری بچه هوای میدونن، قدری پول کم بغل میدونند، قدری تنسیت بیمار میدونند، قدری میگه حیات مرده ها میدونند، قدری خوری آدمی خورشیدگی میدونند. و شما بعضی مسئله کن خواب میبرند میخندیم، این همش در دست خدا هست. همش باید هم میکنه الله میکنه، کم بغل هم الله میکنه. حضرت مولا میگه نجنبد هیچ جنبنده از یک سو تا که نخواهد جنباننده او یگان چیز در جاش نمی جنبه اگر او جنباننده امرش نکنه. حتی حضرت بوبای صوفی علان در کتاب عقیده‌اش می‌آوردن که میگه همین بالای رو دنیا چقدر مقدار کم است، لک کم است، همه کم از این پهلو گشتنش فرمان الله در کار بده. ببینید من تو خود بگیم که کم چیزی در کاره نی و هم حیات میبرد و هم 18,000 عالم است، یک عالم شد. ببینید از این پهلو برای پهلو گشتن فرمان الله در کار است. نجنبد هیچ جنبنده از یک سو تا که نخواهد جنباننده هیچ او که شاه از پیش خود شاه از کجا شد، کجا سایل ز پیش خود گدا شد. این پاشا را کی کرد؟ این کمی گداها را کی کرد؟ اینا خدا میکنن. ولی بعضی کمگریگا میزنی وی حرکت کنن یا وی خونراد یا وی فلان وی 1000 حرکت کنن، 1000 خدا خواهد انشاءالله پشکه کدی دولت در دستش دی و اگر در تقدیراتش کم بغلی کشته شد بای نمیشود. اینا تایوان نمونه نکی وی تنه نکی روز گدا نشید. آدم میفتن که پیش خنده چی روز میرفت، امروز که چی سیپون دم نرفته ساده است. امروز فرزندای بلوسان گفته ساده یک نقصان. امروز تاشی هم عذاب داری همون تاشی خدا میگید. من هزار آدم ها را شیمان شکلشید بگیم نخنده. این چهره من کی داد؟ الله داد. میخواست من سوپ سیاه میکرد، میخواست کاشام خدا خواهد انشاءالله باریک میکرد، میخواست خدا خواهد چشم سوتفار میکرد. چی خواست؟ ان الله یصورکم فی الارحام کیف یشاء. خدا میگه صورت میبندونه در بچه‌دان‌های مادراتو چقدر که الله بخواهد، خواه زرد، خواه سیاه، خواه نر، خواه مادر، خواه فربه، خواه چلا، خواه کور، خواه شر، این در دست خیش است. در دست من نوتریست فرزند بردم دنیا. دیدین؟ که شاه نگه که شاه از پیش خود شاه از کجا شد، کجا سایر زی پیش خود گدا شد. اگر نیکان را در اینجا سریشتن بعد اون را در اینجا کی بدوا کرد؟ اگر این نیکان را در خدا کرده شد این بدوا کی کرد؟ این هم الله کرد. همه در حکم تقدیرش دواند به هر سویه که میخواند رواند. خدا چی خیلی خواهم خیلی بسیارت میکنه، همه خیلی میرواند به حکم تقدیر خدا کرد. بخاری سوی کافر هم ببینی مبادا که فروزد شمع دینی. و کافر هم میگه بچه‌شی بد نبی. اگر بخواهش عالم میشود، بخواهش ایمند ایمانش بقوت میشود، ایمند وایز میشود. الحمدلله خدا خواهد. کافر هم میگه بچه‌شی بد نبی و هم بنده خداست. کافر و مؤمن میگه بنده خداست، لفظی بد گفتن خطاست. لفظی بد که تیبه نکن به حالا نخری انشاءالله خدا خواهد. توبه که خدا تو کافر نکنه. یک لحظه تا ایمان تا دست میتی، یک لحظه خدا نگهدار خدا خواهد انشاءالله. مالک یوم الدین یعنی پادشاه روز قیامت فقط الله میشود انشاءالله خدا خواهد. من این دنیا پادشاه ها دارد. داریم پادشاه خرستان علاهیده است، ازبکستان علاهیده، تاجیکستان علاهیده، امریکا علاهیده، بگیم که فرانسه علاهیده و ها کذا سعودی عربی علاهیده. نه که روز قیامت یک تا پادشاه میشود و هم باشد که الله سبحانه و تعالی اون چیزی که خدا خواهد عملی که در دنیا کردی ولی در نشن و پنهانه. امروز در قفای من کار میبری غیبت میکنی، من شنیده است آدم کوچه بچه را از بار میکنی کاریته غیبت کنی خدا خواهد گناه میگیری.
تهمت کنی خداوند انشالله دوزخی نشه. روز قیامت محکمه سود تمام عملات میگیرم من دمیتیان گناه من دمیتیان من میرم با جنت میرم. این فایده من. سبحان الله. کرانگی خداوند انشالله. لیکن روز قیامت میگه تو فلان چی خیزای جواب من میبینم تماشا میکنم. در روز معرکه چی گفتادی؟ ملای حرم خور پلی ماشته خور گفتی پلی تمام تقسیم کرده خور گفتی انی تکر گفتی اگر نخورده باشیم چی بر میشه شرمنده میشه اتر میبیند افت تمامی عالم 124,000 زیاده پیغمبر میشنایدت میکنن میخیزی محکمه سودی نه هر یک ما میخیزی یاد نبرد همه عالم هستی ظالم هستی همه پیش خدا جواب میتیم خدا خد ای عملایی که خدا اگر من از 60 سال 70 سال عمر داده باشم هر یکش جواب میتیم خدا خواهد انشاءالله مالک یوم الدین پادشاه خودش میشه نه پارد نه مال نه دنیا کار نمیتیه خدا خواهد انشاءالله خدا خودش پادشاه عادل میشه عادلانه سود میکنه اگر من گناهکار باشم من جنت میرم نبودم خیال نکن که اینا که ملاشی دو سرچش در کلش هیو خدا خواهد جنت بلکه من چیکار میکنم الله میدونه بلکه من خونه میرم نماز نمیخونم بلکه من گناهکار شما سخت‌تر است طوری من الله میدونه خیال نکن که خدا خواهد انشاءالله من داملا شدم و من اولیا شدم و نه هیچ کسی دنیا نه بها داده نمیتونه که جنتیه که کافره کس نمیدارد در این بحری عمیق سنگریز قدر دارد یا عقیق هیچ کس نمیدونه قدر ایمان بلنده یا قدر آدمی عادی بلنده اینا الله میدونه خدا خواهد انشاءالله ولی این پادشاه روز قیامت خدا خواهد در این دنیا 70 سال 80 سال عمر داد یک به یک محکمه سود الهی جواب میده خدا خواهد انشاءالله خدا سوره اذا زلزلت نمیگه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و من یعمل مثقال ذره خیرا یره و من یعمل مثقال ذره شر یره اگر چند باری نیکی کرداشی هم جواب تا میگیری چند باری بعد کشی جزا تا میگیری پیش الله یا نبود ولی همین خدا خواهد در همین دنیا توبه کگی در همین دنیا خدا خواهد انشاءالله عبادت تکرگی این دنیا غنیمته چون که ما در این دنیا آخرت ما خدا خواهد انشاءالله برپا میکنیم پیامبر دنیا مزرعه الاخره دنیا کیساری آخرت ای یاد نبرو همین جمعه کاری اون جمعه برداری خدا خواهد انشاءالله اگر بعدی کاری بعدی میگیری زی بعدی روی از زی نیکی اگر نیکی کاری نیکی میگیری خیال نکن هیچ کس حقش خورده هم نمیتونه چی کاری چی خوردی چی دیدی همه جواب میدی عبدالرحمن جان بهترین شخصا کتاب نیستگیان روزی میگه در مسجد بخارا خواب رفتن میگه بیخستون در قیامت قائم شده قیامت این عجیب دیگر معنی رفتار دارد قائم شده میگه قرض بدین همه قرض دارو میان میقپنش عبدالرحمن جان میگه پولای ما نمیتیفت تصور کنه خیال میکنی که چیز بیکاره حوالا نشه تو نمیدونیش انی کاملا میدونیش من گناه نمیدونم انی کاملا میدونیش دو تا کسی کاملا همین بتاست که در گیجاب چی میکنی در گیجاب چی میگویی چی لحظه میکنی همه سب چی دسته روز قیامت هم که کامپیوتر موندن میتیه خودت میبینی قویل میشه گیجو گرفته میتونی خودت گناه تا نشونه میده در تای چی کاری و کیا غیبت کاری کیا بوتون کاری کیا تومت کاری کدام ساعت دقیقه سیکون چی کسی خدا نشونه میده ایاد نبود ولی وقت همشید است عزیزانی من انشاءالله الله فرصت بیاد باقی مانده این سوره مبارکه انشاءالله خدا خواهد آینده جمعه اگر قرآن تنیسیت یاد خاطر جمع و شما عزیزان هم صحبت میشین بیایم به خود بیاییم بیاین انشاءالله خدا خواهد طاعت کنیم عبادت کنیم یه چیز ندونسته و دونسته انشاءالله گپ نزنیم انشاءالله خدا خواهد فکری نادرست نسبتی برادرت نکن خدا خواهد انشاءالله من نمیدونم الله میدونه نکی انشاءالله جواب میدیم محکمه سود الهی در خدا خواهد انشاءالله همه آشکاره میشه چی سیر داریم چی وی داریم خدا خواهد انشاءالله این دنیا به همه بس است انشاءالله خدا خواهد همه نکفیه میکند
کسی که الله سبحانه و تعالی نیکبخت کرده پیهوه بگی، کسی را میگه بدبخت کرده ایوه عبرت گیر که منم خدا رو گم نکنم، منم خودم که زلالت نبرم، منم که نیرم باز نشم، منم که دروغ نشم، منم منافق نشم، منم کافر نشم. از وی میگه عبرت بگیر. درست